نکته دیگه گفتن که کسانی به عنوان نماینده رهبری از زبان رهبری حرف میزنن. خب من خودم هنوز که الحمدلله زبونم از کار نیفتاده، حرف خود من که مقدمه به حرف اوناست. اون چی که من میگم حرف من اونه. کسانی هم که حرف میزنن بله نمایندگان رهبری و منصوبین رهبری و اینا تعداد زیادی هن. اما اونا از قول رهبری نمیگن. اون کس حرف خودشو زده بود، از زبان رهبری چیزی نگفته بود. بنده هم حرف خودم رو زدم. خب شما حرف من رو از خود من بشنوید. بله ممکنه یه نفری جز منصوبین رهبری هم باشه درباره فلان مسئله عقیده خلاف رهبری هم داشته باشه، هیچ اشکال نداره، اینجور چیزی هم هست. خیلی از همین آقایان محترمی که منصوبین رهبری هم در یک فلان مسئله خاص سیاسی یا اجتماعی یا اعتقادی ممکنه عقیدهشون غیر از عقیده رهبری باشه. ما این رو اشکال ندونستیم. عمده برای ما جهتگیری‌های کلی است، جهتگیری‌های انقلابی است. والا در هر مسئله که ما نمی‌شینیم هماهنگ کنیم ببینیم در فلان مسئله نظر ما یکی هست یا نیست. خب اون نظر خودش رو گفته. اینم نمیشه که من هر جا هر کسی یه چیزی گفت از نمایندگان ما فوراً بپریم بگیم آقا این شما اینو غلط گفتی، اینو درست گفتید، اعلان کنیم نمیدونم روابط عمومی. اینم نمیشه.